تو ویدیوی امروز قرار با هم یه باب اسفنجی بسازیم که جا جواهری هم هست. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهو آرت. خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. من توی کانالم آموزش‌های سفالگری و سرامیک رو توی خونه بهتون یاد میدم که بتونین تجربه سفالگری داشته باشین و ایده های خودتون رو با خلاقیت خودتون پیاده کنین و تبدیلشون کنین به کارهای جذاب و اکسسوری هایی که میتونه براتون خیلی مفید و کاربردی باشه. امروز قرار با هم دیگه به درخواست شما یه دونه باب اسفنجی بسازیم. توی جلسات قبلی یه دونه پاتریک ساخته بودیم که این عکسشه که جا انگشتری بود و شما از من خواسته بودین که یه دونه هم باب اسفنجیشو براتون بسازم که امروز تصمیم گرفتم با هم بریم بسازیم. برای ساخت این کار از گل سفال یا خاک رس من استفاده میکنم. شما میتونین از خمیر مجسمه استفاده بکنین. البته که اگر از گل هم استفاده بکنین مشکلی نداره، ولی اگر این کارو میخواین هدیه بدین، برای کسی میخواین بسازین یا برای فروش دارین این کارو انجام میدین، بهتره که با خمیر مجسمه بسازین، چون گل سفال خیلی شکننده است اگر کوره نره و نیاز داره که حتما بره کوره. حالا بدون اینکه وقت رو تلف کنیم بریم شروع کنیم. برای ساختن این کار شما اول باید خود اون باب اسفنجیتون رو به صورت یه مکعب مربع در بیارین و اون مکعب مربع رو با ضربه هایی که روی سطح میز یا اون قسمت که دارین کار میکنین به خمیرتون وارد میکنین میتونین اون مکعب رو بهش فرم بدین. بعد قراره این مکعب رو در واقع داخلش رو خالی کنیم و بعد جزئیات باب اسفنجی رو بهش اضافه کنیم. اگر که شما اول داخلش رو خالی کنین و بعد جزئیات رو بهش اضافه کنین بهتره. من توی ویدیو اول جزئیات رو اضافه کردم که وقتی که داشتم کارو خالی می‌کردم جزئیات خراب شد خیلی هاشون. برای شما تجربه بشه براتون که وقتی خواستین ساختین تو مرحله اول مکعبتون رو خالی کنین، بعد جزئیات باب اسفنجی رو روش در واقع پیاده کنین. تو مرحله بعدی میتونین با ابزار در واقع توپی و اون حالت گردی که دارین میتونین چیزای جایگزین هم استفاده بکنین، اما اگر از این ابزار دارین خب کارتون راحت تره. اندازه های مختلف اون در واقع فرو رفتگی های اسفنج خود باب اسفنجی رو توی کارتون میتونین پیاده بکنین تو سایزهای مختلف. ولی خب بازم حتما این رو بهتون بگم اگر بعد از خالی کردن کارتون این کار رو انجام بدین خیلی بهتره، چون موقعی که میخواین خالی کنین فرم اینا یکم ممکنه دفرمه بشه و تغییر کنه. پس اول خالی کنین و بعد این جزئیات رو پیاده کنین. حالا 2 تا دایره برای چشما برش میدین، 2 تا در واقع توپی هم برای گونه ها و بینیش. این 3 تا رو باید به کارتون اتصال بدین که با تکنیک خراش و چسب گل میتونین این کار رو انجام بدین. اگر از خمیر مجسمه استفاده میکنین چسب گل نزنین هم اوکیه، میتونین یک مقداری آب بزنین بهش، ولی حواستون باشه حتما فیدش کنین که خوب متصل بشه بهش و بعداً ترک نخوره. و قسمت دهانش رو هم خالی میکنیم.
همونطور که دارین میبینین من اول خراش دادم، متصل کردم، لبه دور تا دور چشما رو فید کردم به زمینه. منظورم از فید اینه که محوش کردم و به زمینه اتصالش رو بهتر کردم و بعد یه لایه دیگه قلمو مخیس میکنم و این اتصال رو با استفاده از آب بهتر میکنم. بعد از اینکه اتصالات رو انجام دادین یه برشی برای بالای کارتون میتونین ایجاد کنین که این در واقع در اون جاجواهریمون میشه. میتونستین قبل از اینکه این جزئیات رو وارد کنین هم این برش رو بدین، کارتون راحت‌تر پیش میرفت، اما الان هم میتونین انجام بدین. اینو برش میدین، داخل جاجواهری رو خالی میکنین و بعد هم یه دونه رینگ باید داخل در قرار بدین که این رینگ در واقع در ما رو محکم‌تر میکنه وقتی داخلش قرار میگیره. برای خالی کردن این قسمت بهتره که این ابزارهای کاهنده رو داشته باشین. میتونین از چیزای جایگزین استفاده کنین مثل قاشق کوچیک اگر دارین، ولی خب این ابزارها چون صاف هستن خیلی راحت‌تر میتونین خط بندازین. الان باید یه دونه کویل باریک برای داخل در بسازین که این داخل در واقع ظرف قرار بگیره و در راحت تر داخلش بره و حرکت نکنه از روش. مثل بقیه در همه ظروفی که دیده باشین اینم دقیقا مثل همون باید یه دونه رینگ داخلش بذارین، در واقع همون کویل کوچیک‌تر میشه، با تکنیک خراش بهش وصل کنین. اگه دوست دارین آموزش پاتریک رو هم یاد بگیرین، توی جلسه قبلی ما آموزشش رو یاد دادیم، ویدیوشو لینکشو بالا براتون میذارم که اگه علاقه داشتین جاجواهری پاتریک رو هم بسازین، چون با هم دیگه ست میشن، میتونین هدیه بدین به دوستاتون.
بعد از 1 روز کارتون خوش شده و میتونین سنباده بزنین. یه مرحله سنباده میزنین که سطحش نرم بشه و بعد با اسفنج و یه مقداری آب گرد و غبار روشو برمیدارین و با رنگ اکریلیک حتما، از گواش نمیتونین استفاده کنین، فقط با رنگ اکریلیک میتونین نقاشیشو انجام بدین. رنگاش که دیگه کاملا واضحه، رنگ زرد کادمیوم لازم دارین، مشکی لازم دارین، برای چشماشی آبی روشن لازم دارین و همینطور قرمز و نارنجی که میتونید ترکیب رنگش رو انجام بدید. بعد از نقاشی کارتون باید بره وارنیش بخوره. وارنیش رو میتونین هم اسپری کیلر بزنین، هم میتونین وارنیش مایع تهیه کنین که این شد نتیجه بعد از وارنیش. مرسی که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردین. از این ایده شما میتونین چیزای مختلف دیگه هم بسازین، مثلا جا شمعیش کنین، جا عودیش کنین، یا داخل یه بشقاب دیگه فیکسش کنین و به صورت جا عودی میتونین مثلا برای دوستاتون بسازین. دیگه بستگی به خلاقیت خودتون داره. میتونین از آموزش‌های قبلی ایده بگیرین. لینک آموزش پاتریک رو هم توی دیسکریپشن براتون گذاشتم، هم تقریبا اواسط ویدیو براتون گذاشتم. میتونین آموزش پاتریک رو هم ببینین. اگر کسی علاقه داره میتونین دوتاشو براش بسازین. امیدوارم که بسازین و لذت ببرین و براتون مفید باشه. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.